اگه تو بخوای نمیرم. نه من حالم خوبه. کجات خوبه حاله؟ نه دارو میخوری نه مواظب خودتی. اینجوری چطور میتونی خوب باشی؟ مامان بزرگ ناراحت میشه. مامان بزرگ؟ نه امروز یواشکی میبرم دکتر. ولی مامان بزرگ. مامان بزرگ چی؟ ما عصر میریم. تموم شد رفت. گرفتی؟ خیلی خوب من دیگه میرم. خداحافظ. خداحافظ. به حرفای عمه اصلا اهمیت نده. حرفای الکی و خرافاتی میزنه. اون خودش که بدون دوا و دکتر 50 سال پیش بچه به دنیا آورده. اصلا نیازی نیست به حرفاش گوش بدی. ولی مامان بزرگ ناراحت میشه. بذار ناراحت بشه. یه چیزی بگو، اگه از داروهای دکتر اینقدر بدش میاد پس خودش چرا هر روز داره میخوره؟ وقتی حمزه رو باردار بودم به حرفاش گوش دادم، اما برای رومی دیگه گوش نکردم. کسی که درد داشته باشه خودش بهتر میدونه چی براش خوبه، مگه نه؟ خیلی خوب این قرصو الان جلوی من بخور. یکی دیگه شب برات میارم. آفرین. یادت باشه این یکی رو شب بخوری. خب؟ خوب گوش کن. کسی نباید در این مورد چیزی بفهمه. حتی حمزه؟ حمزه که اصلاً به هیچ وجه، چون اون مستقیم میره به عمه همه چی رو میگه و اون بلایی که سر من نازل میشه. بگیرش. یادت باشه شب بخوریش. چایی؟ نه برای خودت بریز. بخور. خودم میریزم. آره اونو ولش کن. حلوا بخورین. مخصوص برای تو درست کردم. اما دردش کم نشده. آره نسخه گیاهیه. یه ذره زمان میبره. نگران نباش دردش خوب میشه. اگه اشتها نداری از اینا بخوری پس من برای تخم مرغ آبپز میارم باشه؟ نه زنمو من نه من خوبم ممنون متشکرم. قرصتو خوردی نه؟ آره. تا 2 روز دیگه درد تموم میشه. این موقع کی داره سنگ میزنه؟ اصلا نمیتونم باشم بعد از ظهرم که همه خوابن. الو بله. من آدمی نبودم که اینقدر راحت فراموش بشم. یه زمانی ادعا داشتی که حتی از صدای نفسامم میشناسی منم. کیه؟ خرمم. حتما اسممو یادته. دیگه نبینم اینجا سر بس. تماس منو قطع نکن. بذار بهت تبریک بگم. همه غمات تموم شدن و داری پیش بابات میری و اون شوهرت حمزه دیوونه توه. و مهمتر از همه چی تو داری مادر میشی. حاله فقط اینو به من بگو که وقتی بچه‌ت به دنیا بیاد منو چجوری بهش معرفی میکنی؟ فقط دایی نگو. نمیتونم تحمل کنم. اسم بچه‌مو به زبونت نیار. آخه حس مادریت گل کرده. آره؟
همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.